یک روز دیدم حال پیغمبر بسیار بسیار خوشه، یعنی در سیمای پیغمبر یک آسودگی را دیدم، یک آرامی را دیدم، یک وقتی خوشی را در سیمای حضرت دیدم. همیشه پیغمبر خدا که بسیار مسئولیت های زیاد داشتن، بسیار به دعوت که مشغول بودن، همیشه خسته بودن، میگه این دفعه که بسیار حالش خوب یافتم. حضرت عایشه مادرمان در حال میگه گفتم یا رسول الله ادعو الله لی، میگه گفتم ای پیغمبر نازنین، اگه حالت هم میبینیم بسیار حالت گوارا و خوبه، در حق یک دعا کن. پیغمبر نازنین هم در حال دستش برداشت گفت اللهم اغفر لعایشه ما تقدم من ذنبها و ما تأخر و ما اسرت و ما اعلنت. میگه دستش برداشت گفت خدای مهربان، عایشه را هر یک کمبود و لغزش و خطایی که کرده است الله مهربان مغفرتش بگردم. وقتی میگه عایشه این دعای زیبا را از جانب شوهرش، از این پیغمبر نازنین که شنید، میگه فضحکت عایشه حتی سقطت رأسها فی حجزها من الضحک. اون قدر میگه حال حضرت مادرمان عایشه خوشنود چید، آنچنان میگه تبسم کرد که حتی آمد میگه سر عایشه میگه در بغل پیغمبر خدا آمد. بعد حضرت میگه گفتش ای سر کی دعایی، عایشه گفت همین دعای ما وقت خوش کرد، بسیار خوشنود چیدی از دعای ما. میگه مادرمان گفت بله ای حبیبی خدا، از دعای تو من بسیار خوشنود شدم. پیامبرمان در اینجا چی گفت برادر عزیز؟ گفت والله انها لدعوت لامتی فی کل صلات. گفت ای عایشه همین دعایی که من در حق تو کردم و الله مهربان قسم در هر یک نمازم در حق امتم همین دعا را من میکنم، برای تمام امت این دعا را من میبخشم. برادران عزیز و گرامی، حقیقتا پیغمبری که در حق ما دعاگو، برای ما آب چشم میرازندگی، آخران لحظه ها که این للموت سکرات، از برای مرگ بسیار سختی ها وجود دارد، حضرت سختی ها را یک طرف کردن و عزیزای خدا میگم بود تا زنده آن حبیبی ودود در غم عاصیان امت بود.